بهره برداری از بزرگترین مجتمع رفاهی و ظاهرسرای بین‌راهی آستان قدس رضوی در شهرستان مرزی میرجاوه. این مجموعه دارای 5050 متر زیربنا هست که در زمین بالغ بر 60000 متر، 5000 متر محوطه داخلی داره، 2 هکتار محوطه پیرامونی متصل داره و 2 هکتار هم محوطه‌ای که برای تیرپارک و همچنین سایر خدماتی که در آینده در نظر گرفته شده تدارک دیده شده. این مجتمع رفاهی با هدف خدمت رسانی به زائران کربلای حسینی و حرم رضوی در مسیر ورودی مسافرین و زائران از کشورهای هندوستان، پاکستان و افغانستان به کشور ما ساخته شده است. حدود 3000 نفر همزمان میتونه اینجا زائر رو پذیرایی کنه با امکانات بسیار خوب و ما وظیفه خودمون میدونیم که زائران حضرت رضا رو از همون نقطه‌ای که حرکت میکنن و تا مقصد که زیارت مسجد شریف حضرت هست بهشون خدمات بدیم، خصوصا اینا که از پاکستان و از کشور عزیز پاکستان میان و راههای طولانی رو طی میکنن و رنج فراوانی میبرن تا میرسن اینجا. مجتمع رفاهی و ظاهرسرای امام رضا علیه السلام در شهرستان مرزی میرجاوه شامل مسجد، نمازخانه، رستوران، امانتداری، خوابگاه و درمانگاه بهداشتی درمانی است که برای ساخت و تجهیز آن جمعاً مبلغ 55 میلیارد تومان آستان قدس رضوی اعتبار صرف کرده است. تا قبل از بیماری کرونا سالانه شاهد حضور بیش از 100,000 نفر زائر از طریق مرز بین‌المللی میرجاوه به کشورمان بودیم. انتظار می رود با رفع محدودیت‌های کرونا دوباره شاهد زائرین از کشورهای همسایه در این مسیر باشیم. پورعلی، خبرنگار شبکه خبر، ظاهرسرای امام رضا، شهرستان مرزی میرجاوه.